फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा. نظری ندارم. تو راست میگفتی. اونو نابودش کردی. البته خوشحالم نمیشه اگه بشنوه کسی که نابودش کرده خودش افتاده پشت میله های زندان. داری اشتباه میکنی سلمان. اونو شهریار نابود نکرد. میتونم امشب تو خونتون بمونم. تو نمیتونی پیش من کار کنی. برای اینکه من با دانیال شریک شدم. تو همون شرکت اتاق روبرویمه. ولی بازم سعی تو بکن. منم جای دیگه برات میسپارم. اگه خبری شد بهت زنگ میزنم. میتونم امشب تو خونتون بمونم؟ آره، چرا که نه؟ نه مهوش، نمیتونی اینجا بمونی. با غمی که تو صورت اون دیدم نمیتونم به خودم اجازه بدم که تو خونم نگه دارم. علاقه ام به همچین مهربونی ندارم. ببخشید. حتی اگه سلمان هم بهم گفته بود که داری میای اینجا، من نمیتونستم بهت اجازه بدم. هر کاری که باهاش کردی خودت و خدای خودت میدونی. ولی به خدا قسم با این کارت به همه دخترای عاشق توهین کردی. ببخشید، اومدم شما رو ببینم. خیلی وقتتونه نمیگیرم، قول میدم. اون روز تو حال خودم نبودم، برای همین هرچی به زبانم اومد گفتم. واقعا شرمندم. اشکالی نداره. ممنون. برای این اومدم پیش شما چون حس میکنم کاری از دستتون برمیاد. چه کاری؟ دارم فکر میکنم حرفمو چطوری شروع کنم. اون داره باهاتون ازدواج میکنه؟ خبر دارم، شکی توش نیست. فقط برای دل خودم میپرسم. اون روز که به دانیال زنگ زدم و شما جواب دادین حس کردم شاید اگه بگید نه هم من میدونستم. میدونید ما دوتا خودمون همو خواستیم و ازدواج کردیم. منم اول مثل اون فکر میکردم، ولی بعدش یه سری اشتباهایی داشتم.
لیاقت عشقشو نداشتم. اون میگفت مگه چیه که یه خونه کوچیک دارم؟ مگه چیه که یه حقوق بخور نمیر دارم؟ مگه چیه که ماشین ندارم، حساب بانکی ندارم؟ من تو رو دارم مهوش. بیشتر از این دیگه چیزی نمیخوام. الان کلاس ندارین؟ نه اگه کلاس داشتم قطعا بعد کلاس می اومدم ببینمتون. آره داشتم میگفتم من نتونستم خیلی عشقشو باور کنم. دارم فکر میکنم برای چی با وجود همه کارام بازم میخواست جلومو بگیره. روزی که طلاق گرفتیم اون روزش خیلی تلاش کرد، ولی من رفته بودم، نمیخواستم وایسم. قبول دارم اشتباه کردم، ولی اینم میدونم که اشتباه پیش میاد دیگه. من اینو قبول ندارم. به نظرم دختری که ازدواج کرده اجازه یه همچین اشتباهی رو نداره، مخصوصا اگه مادرم باشه. مادر اگر همچین اشتباهی کنه بهش نمیگم اشتباه، من میگم گناه. مردا همچین اشتباهی نمیکنن. من 1000 تا زن میشناسم که چند روز میشینن و گریه زاری میکنن و شوهرشون رو میبخشن، اصلا یه جوری فراموش میکنن که انگار نه انگار. پدرم میگفت حتما حق تو از مردا بگیر، ولی سهمی از حقشون رو نخواه. یعنی میگی مردا حق دارن اشتباه کنن؟ نه من اینو نگفتم. من میگم بخشیدن برای زن راحت تره. چرا؟ چون مرد نیست که بچه رو به دنیا میاره، زنی که بچه رو به دنیا میاره. تربیت نسل به محبت و دلسوزی اونه. به هر حال این فقط نظر منه، ممکنه شما موافق نباشید. حالا یه دفعه چی شد؟ شما که با شهریار احمد ازدواج کرده بودی. همه ازدواج نکردیم، منو گول زد. موقع ازدواجمون زنش از راه رسید، وقتی هم که زنش رو دید موش شد. شما اسمتون هانیه بود درسته؟ بله. آره هانیه. داشتم میگفتم که اتفاقا خوب شد، سزای گناهامو دیدم. شما درست میگفتی، من بیشه اون گناه کردم. شما پیش اون گناه نکردین، شما پیش خدا گناه کردین، چون که اون شما رو به خدا میسپرد که از خونه میرفت بیرون. شایدم پیش عشق گناه کردین، چون این عشقی که باعث ایجاد اعتماد میشه. اومدم ازتون کمک بگیرم. من چی گفتین؟ گفتم که اومدم ازتون کمک بگیرم. چجوری میخواین تو جنگ با خدا از یه بنده دیگه کمک بگیرین؟ اگرم فکر میکنین تقاص گناهتون رو چشیدین، خب پس برید و دعا کنید که این تقاصی که پس دادین فقط در همین حد بمونه. وگرنه اکثرا اینطوریه که تقاص اعمال تازه از اینجا شروع میشه مهوش. اون هم عشقش بیشماره، هم در کنار اون تنبیهش. به عنوان نمونه خودم پدرم و جلوی چشمم دیدم. ایدال 18%، پوشاک استار 20%، نجمیه 18%، حتی نساجی ناصر هم 18% افزایش داشته. تو 1 سال و نیم گذشته این سهام همیشه افت داشته و فقط یه بار 10% بالا رفته. سلمان صورت وضعیتو دیده؟
میتونم بیام داخل قربان؟ خفه شو بابا، بیا تو. سیگارتو خاموش کن لطفاً. داری چی کار میکنی؟ دارم ادای احترام میکنم. شدی پیشگوی بازار بورس. ارادت. اینو ببین. باور کن خودم هم نمیفهمم چه خبر شده. به این فکر نکن که چیزی نمیفهمی. اینو بگو که کسی که بهت خبر میده اون کیه؟ بگو خب کیه؟ خواهش میکنم منو نپیچون. به دوستت که دروغ نگو. یکی هوا تو داره. نمیشه که زنی این وسط نباشه و آدم انقدر موفق باشه. هیچ کسی نیست رفیق من. اگرم دارم موفق میشم زنی پشت موفقیتم نیست. اصلا نمیتونه زن باشه. پس چی؟ دلیل موفقیت من پسرمه. اون قدرت منه. مهوش چی؟ ازش انتقام بگیر. چطوری؟ عاشق یه دختر دیگه شو، باش ازدواج کن. برای چی داری میخندی؟ به حرف تو میخندم. آخه خسته نمیشی اینطوری؟ خسته که میشه. برای همینم زود خوابم میبره. مگه نمیبینی به موقع میام شرکت؟ چقدرم سر حالم. خیلی خب یه چیزی رو بهم بگو. اگه اون برگرده و عذرخواهی کنه، به پات بیفته، عشق بینتون رو قسم بده، تو چی کار میکنی؟ جدی پرسیدی؟ آره؟ به عشق قسم؟ به عشق قسم. دیگه چیه داداش؟ باز برای چی میخندی؟ یه تجربه‌مو بهت بگم. عشق وقتی زمین بریزه دیگه عشق نیست. اینم که گفتی اگه به پام بیفته و عشق اولمون رو قسم بخوره، بیشتر به خاطر اون خندم گرفت. آخه کسی که برای عشق جدید عشق اولشو قسم بخوره عشق اول نبوده. اون میخواد ازت عذرخواهی کنه. خیلی پشیمون شده. مهوش؟ آره، به خدا اوضاعش خیلی بده. نه کار داره نه جایی برای موندن. نابود، بیچاره و بیکس. تو کجا دیدیش؟ اومده بود خونمون. میخواست یه شب بمونه ولی آیشه اجازه نداد. اوه. میتونی ببخشیش؟ آره چرا که نه؟ بهش بگو عذرخواهی کنه. باشه. داری چی کار میکنی؟ بهش زنگ بزنم؟ نه فعلا وایسا. بگو اگه من ببخشمش همه مشکلاتش حل میشن. خب معلومه. پس گوشیو به من نده. فقط بهش بگو که بسه همیشه بخشیدمش. پس گوشیو به من نده. امروز اومده بود دیدنم. کیو میگی؟ مهوش. به به. چرا اون وقت؟ بگو دیگه. برای چی اومده بود دیدنت؟ فکر کرده بود یه چیزی بین ماست. شاید فکر کرده داریم ازدواج میکنیم. چی گفتی؟ خب شک پیش میاد دیگه. چون اون روز که به دانیال زنگ زده بود من جواب دادم. فقط خودمون میدونیم که چرا من گوشیشو جواب دادم دیگه. بعد تو چی گفتی؟ من گفتم نه اصلا همچین خبری نیست. اصلا همچین چیزی هم باشه به اون چه ربطی داره؟ اینجا مردی که پیش تو هم نمیشه کنترل کرد. اون که دیگه اصلا باهاشم نیستش.
برای چی باید همچین سوالی کنه؟ راستش حالش بد بود. شهریار ولش کرده رفته. اینم طفلک روسیا برگشته خونش. گناه داره بیچاره. بیچاره؟ آخه بایدم ناراحت باشه. خیلی به بیچاره بد کردم. بیچاره دلش شکسته. بیچاره. بس کن متینه. اینقدر مردمو مسخره نکن. تو هم تمومش کن خب. بیچاره کلمه کوچیکی نیست که بخوای وصلش کنی به مهوش. بهش نمیاد. تو یه معلمی بابا. خجالت نمیکشی به اون میگی بیچاره؟ وقتی میبینمش دلم براش میسوزه. میدونی جلوی من هی بغض میکرد، میخواست گریه کنه ولی خودشو نگه میداشت. شایدم فکر میکرد برای چی باید جلوی من گریه کنه. متینه بس کن دیگه. من واقعا دلم برای اون میسوخت. دانیال تماسشو جواب نمیده نه؟ نه اصلا بهش سنگی نزده. ازش که پرسیدم گفت با چه رویی بهش سنگ بزنم. حالا میزنه. چطور؟ ای بابا اومده بود تو رو چک کنه دیگه. الان که فهمیده سر راش نیستی حالا دیگه زنگ میزنه. تو برای همین سیم کارت تو از گوشی بابا برداشتی که راه باز شه. اونم یه راست پاشه بره خونش. دانیالم ببینش و بغلش کنه و بگه مهوش کجا رفته بودی؟ من منتظرت بودم. همه چی حل میشه. ولی تو هم دیگه خودتو جمع و جور کن. حتی اگرم عاشقش شدی سیم کارت بابا رو توی گوشی نذار. من عاشقش بشم؟ به به چطور و چرا یه همچین حسی به دست داد؟ از سیم کارت در آوردنت. از اینطوری خندیدنت وقتی اسم عشق میاد. بعدم از اینطوری ساکت شدنت وقتی میخندی. حالا هر کاری کردی خوب کردی. رو دلت پا گذاشتی و به یه آدم غمگین خدمت کردی. گذاشتی دوباره بره پیشش. ولی یه قولی بده. اگه دوباره پا شد اومد پیشت بهش نگو که من دوستت ندارم. اینجوری خیلی برات بد میشه. گوش کن. حالا بشین فکراتو بکن. بعداً گوش میدم. الو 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 دانیال. بله خودم. شما؟ شماره منو پاک کردی درسته؟ مهوش چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ حالت چطوره؟ من خوبم. گوشی رو میدم رو. با خودت کار دارم. حتما بگو. میخوام ببینمت. اینو لطفاً نخواه. من نمیتونم. چرا؟ 5 ماه شده به خودم قبولوندم. فهموندم نمیتونم ببینمت. حتی دیگه نمیتونم صدات کنم.
حتی نمیتونم بگم ببین مهوش، دکمه لباسم افتاده. دانیال. مهوش لطفا اینطوری اسممو نیار. اسم میکنم همینجا پیش منی. نه تو اینجا نیستی. فکرشم نمی کردم دوباره ببینمت. بیایی دیدنم و باز دوباره برگردی. نه بر نمیگردم. دستمو بگیری و نگهم داری. به جونت قسم بر نمیگردم. میخواستم نگهت دارم. بهت که گفتم نرو. قسمتم دادم. مگه یادت نیست؟ فقط همونو یادمه. چشمم ترسیده. دیگه به هیچ کس نمیگم نرو. اینم نمیگم کسی که رفته دوباره برمیگرده. ولی هنوزم یادته. خیلی به یادت میفته. مخصوصا اون موقع یادم میای که یکی با افتخار از عشق یا تعهد داشتن به عشق حرف میزنه. خداحافظ. बड़ी चाल सीधी है रूठे दिनों की, पलट कर कभी फिर वो मुड़ते नहीं हैं। मोहब्बत की डोरी वफा के धागे अगर टूट जाए तो जुड़ते नहीं हैं। फकत एक मुलाकात मांगी है तुमसे, मिलाकर नजर को गुजर जाइएगा। سلام. تو آشپزخونه چی کار میکنی؟ به موقع اومدی. دارم برات قهوه درست میکنم. از بس دوست دارم. دوستم داری یا ازم میترسی؟ اینجوری میشه سلمان. یه دختر بد به خاطر نابود کردن زندگیش 10 تا دختر خوب و بدنام میکنه. برای همینم دیشب نذاشتم اینجا بمونه. نمیتونم با آدمای خیانتکار همنشین باشم. بسه بابا، این حرفا چیه میزنی؟ ولی خب حرفت درسته. البته دخترای مثل مهوش زیاد نیستن. ولی یکی هم که باشه آدم به بقیه شک میکنه. جدی؟ باشه. حالا چی کار کردی؟ سر سامونش دادم. سر کار بردمش. تو خوابگاه محل کارشم یه اتاق داره. میخواستم یه پولی هم بدم ولی قبول نکرد. بعد اومد به هم دست داد و گفت منو ببخش لطفاً. تو باهاش حرف زدی؟ آره حرف زدم. عذرخواهی رو گفتی؟ آره گفتم. قبول نکرد؟ اتفاقا زودم قبول کرد. گفت بهش بگو که بخشیدمش. به خدا قسم که بخشیدمش. بعدم کیفشو برداشت و روشو اون طرف کرد و رفت. میدونی من راستش کل امروز با مهوش بودم. باهاش غذا هم خوردم. تو دانشگاه هم بهترین دوستم بود. صبحانه نمیخوردم که با اون بخورم. یادت نیست؟ برای همین دوتامون صبحا تو بوفه میشستیم. خیلی باهاش کیف میکردم.
ولی امروز حس می‌کردم نشستم و با یه دروغگوی مکار دارم غذا می‌خورم. داشتم میومدم گفت یکم دیگه بشین. وقتی نشستم همینطوری هیچ سوال پرسید. چی پرسید؟ بهم گفت منو یکی گول زد که عشقمون اینطوری یادم رفت. ولی آخه دانیال چه شده؟ یعنی چی؟ یعنی برای چی دانیال دیگه دوستم نداره؟ برای چی دوست داشته باشه خب؟ مگه دوست داشتن الکیه؟ یعنی فرار کن بعد تا وقتی که دوست پسرت یه لحظه سلمان، به سوالش فکر کن. با عصبانیت به جواب نمیرسی. درک کن داره چی میگه. اون میگه دانیال سهم خودش از عشق و نگه داره. چی میخوای بگی؟ باشه فکر کن. یادت میاد اوایلش اصلا برات مهم نبود که چه جوابی به پیامکات میدادم؟ یادته؟ هر ترم میرفتم ازت شکایت میکردم. رفتم پیش رئیس دانشگاه گفتم من از این پسر میترسم. همه یه پیامکاتم خوندم. آره، رئیسم گفت برم تو اتاقش، هرچی فوش بلد بود نثارم کرد. روز عقدم در گوشم گفت ببخشید. عقد و ول کن، رو همون جایی تمرکز کن که من عاشقت نبودم. یادته به دانیال گفته بودی دوستم نداره؟ خب نداشته باشه. یادته؟ آره یادمه. اینم بهش گفته بودی که من که عاشقشم، همین برام کافیه. اگه غلط میگم بگو. نه درست میگی، همینو گفته بود. خب چرا اینجوری گفتی؟ اگه عاشق نبودن من هیچ تأثیری روی عشق تو نداشت، عاشق نبودن مهوش چرا روی عشق دانیال اثر داره؟ خب میدونی تو خیلی باهوشی. جدا؟ راستش نیستی. گفتی من باهوش نیستم؟ اوه ناراحت شدی؟ ببخشید عزیزم. برای چی گفتی؟ بگم باشه. ما چرا ازدواج کردیم؟ به خاطر اینکه منم عاشقت شدم سلمان. خب چه لزومی داشت ازدواج کنیم؟ یعنی که ما دوتا عاشق هم شده بودیم همین کافی نبود؟ این چه سوالیه سلمان؟ یه رو بدارم سخنرانی تو گوش میدم. من گفتم این چه سوالیه عایشه؟ باشه بگو. چی بگم؟ سوال کردم جواب بده. ما برای چی عقد کردیم؟ چون از لحاظ اجتماعی و مذهبی برای کنار هم بودن معتقد به ازدواج. معتقد که هستیم. خب این وسط چه نیازی به عشقه؟ راستشو بگو، اینا رو از کجا خوندی؟ چندین روز دانیالو دیدم، چند روزم از مهوشو. دارم بهت میگم اگه عاشق هم باشیم برای چی ازدواج میکنیم؟ اون روز مردم رو جمع میکنیم، به همه میگیم ما همدیگر رو انتخاب کردیم، از این به بعدم هیچ کس دیگه نمیتونه ما رو داشته باشه. درست نمیگم؟ درسته، اما برای این اماهاتم جواب دارم. اما اون یه اشتباهی کرد. اون یادش رفت که برای کنار هم بودن یه برگه اجتماعی و اعتقادی رو امضا کرده بوده، ولی برای یه گزینه بهتر زد زیر تعهدش. اونو نابود کرد. اشتباه کرد. عذرخواهی هم بکنه، جونم بده. دیگه نمیتونه اون زندگی اولو داشته باشه. اینجا قدم به قدم گزینه است عایشه. این نشد یکی دیگه. فردا منم از یکی خوشم بیاد، تو هم عاشق یکی دیگه بشی، چند روز بعد منو میبینی و به هم میگی اشتباه کردم. منم میگم اب نداره، برو خونه، منم میام. دوباره من اشتباه میکنم. خانم عایشه سلمان ابراهیم، زندگیمون اینجوری پیش نمیره. وای. حالا من دارم تعهد اجتماعیشو میگم یا بخش مذهبیشو. هنوز از عشق حرفی نزدم. عشق بازی نابیناهاست. تو این بازی به جز همدیگه هیچی رو نمیبینی. ولی اگه یه دفعه یه طرف یکی دیگر رو ببینه، چشم اون یکی هم باز میشه. چشای دانیال باز شدن عایشه. دوباره برای مهوش نابینا نمیشه.
چطوری بدون من خوابت میبره؟ قبلا خوابم نمیبرد مامان. وقتی رفتم پنسیون اوایلش بیدار میموندم. عزیز دلم. برای همین کارنامه‌ام بد بود. بعد وقتی هانیه خانم فهمید که مامانم رفته منو نشوند و بهم گفت که 1000 تا بچه تو این دنیا هستن که مامان ندارن. تو به هانیه خانم گفتی که مامانت مرده؟ گفتم که مامانم هست ولی پیش من نیست. اون باباتو میره میبینه؟ نه، فقط پشت تلفن حرف میزنه. هر روز؟ هر روز نه، بعضی وقتا. الان دیگه تلفنی هم حرف نمیزنن. چرا؟ گوشیش همش خاموشه. 2 روزه دارم زنگ میزنم. برای چی تو زنگ میزنی؟ همینطوری ماما، خوب ازش خوشم میاد. از من خوشت نمیاد؟ نه بابا، شما که مامانمی. پس چرا به هم زنگ نمیزنی؟ از دستت ناراحتم دیگه. تا کی ناراحت میمونی؟ راستشو بگم، تو وقتی بابا از دستت ناراحت باشه برای چی میخندی؟ میدونی یه روز چی شد؟ اون موقع که خونه قبلیمون بودیم، شما اون موقع رفته بودی، بابا شب اومد، بعد بلند داد زد مهوش مهوش. شما هم تا حالا صداش کردی مامان؟ نه دیگه. بعدش گریهش گرفت. من میدونم برای چی گریه میکرد. برای چی گریه میکرد؟ برای اینکه الان دلش برای ما دوتا تنگ شده. تو پانسیون زندگی میکنه. آره میدونم. خب برو ببینش. هر روز؟ آره هر روز. گفت ببخشید. وقتی گوشی رو قطع میکرد گفت به بابات بگو ببخشید. شما میگفتیم وقتی یکی عذرخواهی کنه دعوا تمومه. به شما هم زنگ زده بود؟ آره زده بود. بهتون نگفت ببخشید؟ چرا گفتش؟ خب بعدش چی؟ وقتی عذرخواهی کرد دعوا تموم شد. وقتی که بزرگ شدی میشونم تو بهت میگم که من و اون هیچ دعوایی با هم نداشتیم. ما با هم دیگه یه ارتباط قوی داشتیم که قطع کردن اون ارتباط گناهه. وقتی اشتباه میکنن میگن ببخشید. وقتی گناه کنن با ببخشید گفتن نمیشه بخشید. یعنی هیچ وقت نمیبخشیدش؟ همون روزی که فراموشش کنم همون روزم بخشیده میشه. خب فراموشش کنید بابا، لطفاً.
वक्त मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा।